معمای عجیب. تالار قصر زیبایی شکوه همیشگی رو داشت. شمع‌ها در شمعدان‌های نقره می‌سوختند و قندیل‌های رنگی که از سقف بلند تالار آویزان بود در زیر نور شمع‌ها درخشش خیره کننده‌ای داشتند. هارون الرشید بر تخت تکیه داده بود و به کسانی که وارد می‌شدند نگاه می‌کرد. وزیران و دانشمندان دربار یکی بعد از دیگری به تالار می آمدند و جلوی او تعظیم می کردند. هر کس در جایگاه مخصوصی قرار می گرفت. دو خدمتکار باد بزنهای بزرگی در دست داشتند و هارون رو باد می زدند. خدمتکاران دیگه با ظرفهای میوه و جامهای شربت از تازه واردان پذیرایی می کردند. در کنار هارون مرد غریبه‌ای نشسته بود که لباس ساده بلندی به تن داشت. چهره شبیه درویشان بود، موهای بلند و ریشی انبوه که به سپیدی میزد و سر و صورتش رو احاطه کرده بود. همه نگاه ها به مرد غریبه دوخته شده بود و هر کسی از دیگری میپرسید اون کیست؟ اینجا چیکار میکنه؟ همه با تعجب سر تکون میدادند و اظهار بی اطلاعی میکردند. هارون الرشید هر کسی رو به دربار خودش نمیپذیرفت، اما به دانشمندان علاقه زیادی داشت. اون همیشه به دنبال اختراعات و فنون جدید بود. اگر دانشمندی وارد شهر بغداد میشد، جاسوسان هارون فوراً به اون خبر میدادند و هارون اون رو به قصر احضار میکرد. هارون وقتی میدید همه به مهمان تازه وارد اون نگاه میکنند، سکوت مجلس رو شکست و با صدای بلند گفت این شخص مردی سیاح و دانشمند است. او به بغداد آمده تا علما و دانشمندان این شهر رو امتحان و آزمایش کنه که از علوم مختلف اطلاع داره و ادعا میکنه تا کنون هیچ کس نتونسته به پرسش های اون پاسخ بده. برای همین شما رو احضار کردم و به اون اطمینان دادم که بهترین علما و دانشمندان در بغداد هستند. حالا به دقت به سوالات اون گوش کنید. هر کس پاسخ اون رو بده پاداش خوبی از من خواهد گرفت. مرد سیاح به دقت همه را نگاه کرد و به حرف آمد که من شهرهای زیادی رو گشتم و با مردم هر طبقه‌ای معاشرت کردم. مدت هاست به دنبال کسی میگردم که پاسخ این پرسش رو به من بده، تا آنکه شنیدم در بغداد علما و دانشمندان زیادی وجود دارن. برای همین امروز به بغداد آمدم و به حضور خلیفه رسیدم. اما قبلا باید به شما بگویم که سؤال من گفتنی نیست. چند لحظه سکوت کرد. همهمه‌ای در تالار به راه افتاد. صدای پچ‌پچ گفتگوها در هم شد که سوالش گفتنی نیست. پس چیست؟ نمیدانم، بهتر از صبر کنیم تا شروع کند. مرد سیاح به عصایی که در دست داشت تکیه داد و بلند شد. با قدم‌های کوتاه و آهسته به وسط تالار آمد و گفت دقت کنید. بعد با عصا روی زمین دایره‌ای فرضی کشید. همه با چشمان گشاد شده و دهن باز به اون نگاه کردند. هارون هم از کار اون متعجب شده بود و منتظر بود تا حرفی بزنه، اما مرد سیاح عصا رو در دست گرفته بود و به جمعیت نگاه میکرد. نفسها در سینه حبس شده بود و تعجب و شگفتی از سر و روی دانشمندان و وزیران میبارید. همه گیج و مبهوت به مرد سیاح خیره شده بودند. اون فقط یک دایره فرضی کشیده بود. هیچ توضیحی درباره اون نمیداد. سلام دوستان عزیز، به کانال من خوش اومدین. این داستان زیبا از ماجراهای بهلوله. تا پایان این داستان با من همراه باشین، ویدیو رو لایک کنید و منو سابسکرایب کنید. بریم و ببینیم که در ادامه چه اتفاقاتی پیش میفته. هارون یک بار دیگه سکوت رو شکست و گفت ای مرد سیاح، ممکن است در این مورد توضیح بیشتری بدهید؟ مرد سیاح گفت نه،
هر کس جواب را می‌داند جلو بیاید. نگاه ها به هم دوخته شده بود. هر کس منتظر بود دیگری پا پیش بگذارد و پاسخ مرد سیاح را بدهد. اما هیچ کس از جایش تکان نمی‌خورد. یکی از دانشمندان که از همه مسن‌تر بود بلند شد و گفت: ای مرد سیاح، تو فقط یک دایره روی زمین کشیده ای و هیچ توضیحی درباره اون ندادی. من مطمئنم که این سوال تو بی اساس است و هیچ پاسخی ندارد. مرد سیاح چهرهش رو در هم کشید. گفت: اگر همه شما اقرار کنید که پاسخ رو نمیدانید، من پاسخ رو میدهم. البته این قسمت اول معما بود. حاضرم یک روز به شما وقت بدهم تا با هم مشورت کنید. هارون با خشم و غضب به جمعیت نگاه کرد و گفت: چرا لال شدید؟ آیا یک نفر در میان شما پیدا نمی شود که پاسخ او را بدهد؟ هیچ کس جوابی نداد. هارون گفت: همانطور که این مرد گفت، یک روز فرصت دارید تا به این پرسش جواب دهید. اگر تا صبح فردا جوابی برای او پیدا نکردید، همه شما را به سختی مجازات می کنم. حالا مرخصید. دانشمندان و وزیران با چهره گرفته در مقابل هارون تعظیم کردند و از تالار بیرون رفتند. مرد سیاح پشت سر اونها لبخند موذیانه‌ای زد و با خودش گفت: اگر 1 سال هم به شما مهلت بدهم، نمیتوانید پاسخ بدهید. خلاصه گذشت شب بر سراسر شهر بغداد سایه انداخته بود و همه در خواب بودند. اما در خانه وزیر اعظم دربار عده‌ای جمع شد و در تب و تاب بودند تا درباره معمای مرد سیاح با هم مشورت کنند. چهره ها گرفته بود و نگرانی در قیافه ها موج می‌زد. هیچ کس به میوه و شیرینی هایی که در اتاق برای پذیرایی آورده بودند دست نمی‌زد. حتی کسی حوصله حرف زدن نداشت. وزیر اعظم سرش را به 2 دست تکیه داده بود و نگاهش را به نقطه نامعلوم دوخته بود و وزیر تشریفات و وزیر دیگر مثل مجسمه خشکشان زده بود و با حسرت و اندوه به همدیگر نگاه می‌کردند. 4 دانشمند معروف شهر هر کدام زانوی غم بغل گرفت و در فکر فرو رفته بودند. شب به نیمه رسیده بود و تا صبح چیزی نمانده بود. همه آرزو می کردند که ای کاش شب پا بر جا می ماند و صبح نمی شد. آنها هارون را خوب می شناختند. اگر تصمیمی می گرفت آن را اجرا می کرد. کمترین مجازات برای آنها زندان و شکنجه بود. شاید هم هارون دستور میداد همه را گردن بزنند. همه در دل به مرد سیاح نفرین میفرستادند. سکوت طولانی بیشتر عذابشان میداد. وزیر اعظم به حرف آمد و دیگران هم ناچار به حرف زدن شدند که این چه معمایی بود که او طرح کرد. تا به حال با چنین معمایی مشکلی روبرو نشده بودم. شرط می‌بندم خودش هم جواب آن را نمی‌داند. همچنان حرف‌ها ادامه داشت. یکی می‌گفت شاید هم او بداند و ما ندانیم. آخر منظورش از این کار چیست؟ حتی یک کلمه هم توضیح نداد. فقط یک دایره کشید. اون گفت قسمت اول معماست. چنین معمایی را کسی نمی‌تواند پاسخ بدهد. وزیر اعظم رو به دانشمندان کرد و گفت آیا به جز شما کس دیگری در این شهر نیست که به ما کمک کنند؟ دانشمندان سکوت کردند. وزیر تشریفات گفت من فکری به نظرم رسید، اما ممکن است شما را نپذیرید و من را مسخره کنید. وزیر اعظم گفت هر فکری را داری بگو، ما با اشتیاق به اون گوش می دهیم. او گفت چطور است به دنبال بهلول برویم؟ همه با هم گفتند بهلول؟ 4 دانشمند با تلخی به اون وزیر نگاه کردند و هر کدوم پوزخندی زدند. یکی از اونا گفت وقتی این همه آدم عاقل نتونسته پاسخ معما رو بده، انتظار داری بهلول دیوونه پاسخ رو بدونه؟
وزیر تشریفات گفت اما من شنیدم دیوانه نیست، بلکه خودش رو به دیوانگی زده. یکی از وزیران حرفش رو تایید کرد و گفت من هم شنیدم که دانشمند بزرگی بوده. وزیر اعظم گفت به هر حال امتحان ضرری نداره، بهتر که کسی رو دنبال اون بفرستید. با خودشون گفتن اما این وقت شب اونو از کجا پیدا کنیم؟ وزیر تشریفات گفت تا اونجا که من خبر دارم بهلول خانه از خودش نداره و شبها توی کوچه ها میخوابه. گاهی هم در مسجد بیتوته میکنه. در مسجد جستجو میکنیم، شاید کسی در اونجا نشانه ای از او داشته باشه. وزیر اعظم پیشکار مخصوص خودش رو احضار کرد و گفت فوراً به مسجد شهر برو بهلول رو پیدا کن، به اینجا بیار. پیشکار به راه افتاد و به طرف مسجد رفت. مسجد بسته بود. عده‌ای از گداهای شهر اطراف مسجد در کنار دیوار خوابیده بودند. پیشکار چند ضربه به در مسجد زد، اما جوابی نیامد. یکی از گداها سرش را از زیر پارچه پوسیده‌ای که روی خودش انداخته بود بیرون آورد و گفت آهای مزاحم، چرا نمیگذاری بخوابیم؟ تو این وقت شب به مسجد اومدی چیکار کنی؟ پیشکار گفت با بهلول کار دارم. آیا تو میدونی اون شبها کجا میخوابه؟ مرد گدا گفت مگه عقلت پریده؟ این وقت شب با دیوانگان چه کار داری؟ برو بگذار بخوابیم، ساعتی دیگر صبح میشود. پیشکار جلوتر آمد و کنار مرد گدا نشست. در تاریکی به چهرش نگاه کرد، اما جز سیاهی چیزی ندید. گفت اگر نشانی بهلول رو به من بدی انعام خوبی به تو میدم. چشمهای مرد گدا با شنیدن کلمه انعام در تاریکی درخشید. بلند شد و سر جایش نشست، اما قبل از اینکه چیزی بگوید صدایی شنید که این وقت شب با بهلول چه کار داری؟ پیشکار به پشت سرش نگاه کرد. مردی رو دید که عبا روی دوش دارد و در جلوی مسجد ایستاده است. مرد گدا گفت به خشکی شانس، تا نام خودش را شنید مثل جن ظاهر شد. پیشکار گفت تو میدانی بهلول کجاست؟ مردی که جلوی مسجد ایستاده بود گفت تا نگویی با او چه کار داری چیزی نمیگویم. پیشکار گفت وزیر اعظم با بهلول کار واجبی دارد. صدای خنده مرد بلند شد که مگر وزیر اعظم دیوانه شده؟ پیشکار به او نهیب زد و گفت مواظب حرف زدنت باش. هیچ کس جرئت نداره درباره وزیر اعظم اینطور صحبت کنه. تو کیستی که این گونه به جناب وزیر جسارت میکنی؟ مرد گفت من بهلولم. پیشکار گفت حیف که جناب وزیر با تو کار داره، وگرنه تو رو به داروغه شهر میسپردم تا حالت رو جا بیاره. حالا فوراً دنبال من بیا. نباید جناب وزیر رو بیشتر از این در انتظار بگذاری. بهلول گفت من با تو جایی نمیام. به جناب وزیرت بگو اگه با من کاری داری خودش بیاد اینجا. پیشکار دندانها رو از روی خشم هم فشرد و به بهلول حمله کرد. بهلول جا خالی داد. خدمتکار روی زمین افتاد، بلند شد تا دوباره به اون حمله کنه. ناگهان خودش رو در محاصره عده‌ای از گداها که در اونجا بودن دید. خودش رو کنترل کرد. گفت با این حرف حکم مرگ خودت رو امضا کردی. بهلول لباش رو دور خودش کشید و راه افتاد. خدمتکار به دنبالش دوید که صبر کن، تو نباید از اینجا بری، همینجا بمون تا من به جناب وزیر اطلاع بدم. بهلول همونطور که میرفت گفت اینها جای منو میدونن، به هر کدوم سکه بدی منو پیدا میکنی. فقط به وزیر بگو عجله کنه و منو زیاد تو انتظار نذاره. پیشکار ایستاد و هاج و واج رفتن بهلول رو نگاه کرد و زیر لب گفت واقعا دیوانه است، وگرنه هیچ آدم عاقلی با وزیر اعظم اینطوری رفتار نمیکنه. خلاصه گذشت، هوا کم کم داشت روشن می شد. در خانه وزیر خواب به چشم کسی نمی آمد. به در چشم دوخته بودند و منتظر رسیدن خدمتکار بودند. اما هر لحظه که می گذشت اونا احساس می کردن یک قدم به سرنوشت شوم خودشون نزدیک می شن. هیچ کدوم تحمل دیدن سیاه چال
هارون الرشید رو نداشتن، چه برسه به اون که ماها توی اونجا زندانی باشن. صدای زجه و فریاد زندانی رو که توی سیاه چاله های سرد و تاریک شکنجه می شدن اونقدر اونجا می موندن تا بپوسن و از بین برن می شنیدن. مو بر تنشون سیخ می شد. لحظه ای رو که جلاد با ساطور تیز و بزرگش سر محکومی رو از بدن جدا می کرد به خوبی به یاد می آوردن. کم کم داشتن ناامید می شدن که پیشکار سراسیمه وارد شد و همه نگاه ها به اون دوخته شد. پیشکار زیر نگاه سنگین وزیر اعظم زبانش به لکنت افتاد و چند کلمه بریده گفت، اما جرأت نکرد پیغام بهلول رو به وزیر برسونه. گفت سرورم، بهلول رو در بین گدایان یافتم. وزیر بر سرش فریاد زد که جونت بالا بیاد، زودتر بگو آیا بهلول را با خودت آوردی؟ مرد گفت خیر قربان، بهلول نیامد. وزیر پرسید چرا؟ مرد گفته که اگر کسی با من کار داره خودش باید بیاد. چهره وزیر برافروخته شد و آتش غضب در چشمانش شعله کشید. از روی تختش بلند شد و فریاد زد چه مرد ابله و گستاخی، فوراً به نزد داروغه شهر برو، از جانب من بگو که بهلول رو در بند کنه و به اینجا بیاره. پیشکار تعظیمی کرد و عقب رفت تا خارج شه. وزیر تشریفات بلند شد و گفت صبر کن پیشکار. پیشکار ایستاد، به وزیر اعظم چشم دوخت. وزیر تشریفات گفت من بهلول رو میشناسم، لجباز و یک دست است. خلیفه هم به اون علاقه داره، همیشه ازش پشتیبانی میکنه. فعلا صلاح نیست با خشونت رفتار کنیم، بهتر خواسته اون انجام بدیم. وزیر اعظم از خشم سرخ شد و در حالی که گوشه لبش میلرزید گفت یعنی چی انتظار دارید؟ که من به دیدن اون مرد دیوانه برم؟ اون یکی وزیر گفت فعلا چاره‌ای نیست. وزیر اعظم به دیگران نگاه کرد که همه با سر حرف وزیر تشریفات رو تایید کردند. روی تخت نشست و به فکر فرو رفت. وزیر تشریفات ادامه داد فعلا جان همه در دست بهلول است. یکی از دانشمندان گفت البته اگر بتونه پاسخ مرد سیاح رو بده. دیگری گفت آیا شما راه دیگه به ذهنتون میرسه؟ وزیر گفت خیر. اولی گفت وقت تنگی و تنها راه همینه، بهتر همه ما همراه جناب وزیر اعظم بریم. هرچند ناخوشاینده که جناب وزیر با یه آدم بی سر و پا روبروشه. توجه داشته باشید که وقتی به اونجا رسیدیم رفتار بهلول رو تحمل کنید. ممکنه حرف ناخوشایندی بزنه اما باید تحمل کرد. خلاصه همشون با هم به راه افتادند. از چند نفر سوال پرسیدند و بالاخره بهلول رو پیدا کردند. وقتی که بهش رسیدند وزیر اعظم ایستاد و با تأخیر به سر پای بهلول نگاه کرد. از دیدن لباس و عبای کهنه‌اش با خودش فکر میکرد که چطور این مرد ژولیده رو با خودش به قصر ببره. پوزخندی به لب داشت و با نگاه شوخش به وزیر زل زده بود. بهلول پوزخندی به لب داشت و با نگاه شوخش به وزیر زل زده بود. گاهی به وزیر و دانشمندان که پشت سر ایستاده بودن نگاه میکرد. دوباره نگاهش رو به چهره آراسته وزیر میدوخت. بالاخره گفت بنده رو مفتخر کردید جناب وزیر اعظم. وزیر سعی کرد حرف بهلول و نیش و کنایه رو به دل نگیره. نمیتونست به روی خودش نیاره. دلش میخواست پاسخی بده اما به یاد حرف وزیر تشریفات افتاد که گفته بود نباید بهلول رو برنجونه. وزیر تشریفات جلو اومد و گفت جناب بهلول، همونطور که خواسته بودید جناب وزیر به دیدار شما اومدن. مشکل پیش اومده که ما از حل اون عاجزیم. آیا تو میتونی به ما کمک کنی؟ مطمئن باش که پاداش خوبی از ما خواهی گرفت. بهلول پرسید مشکلتون چیه؟ وزیر تشریفات گفت مردی سیاح به قصر اومده و معمایی پرسیده اما هیچ کدوم از ما جواب اون رو نمیدونیم.
خلیفه به ما 1 روز مهلت داده تا پاسخ معما رو بدیم. بهلول خنده‌ای کرد و گفت: بیچاره خلیفه، پس این همه حقوق و مواجب رو برای شما به چی میده؟ وزیر اعظم از خشم سرخ شد. وزیر تشریفات با نگاهش به اون فهموند که ساکت باشه. به بهلول گفت: وقت تنگ و خلیفه اینک در انتظار ماست. بهلول پرسید: معما چیه؟ وزیر تشریفات شروع کرد به تعریف کردن که مرد سیاح بدون آنکه حرفی بزنه یا سؤالی مطرح کنه دایره‌ای روی زمین کشید و حاضر نیست هیچ توضیحی به ما بده. آیا تو جواب اون رو میدونی؟ یکی دیگر از وزیرها گفت: با ما به قصر بیا اگر پاسخ اون رو بدی. هرچی از ما بخوای به تو میدیم. بهلول گفت: با شما به قصر میام، اما چیزی از شما نمیخوام، اما بشنویم از اون طرف ماجرا رو. ساعتی بعد هارون و مرد سیاح در تالار مخصوص نشسته بودند، در انتظار ورود وزیران و دانشمندان لحظه شماری میکردند. هارون چهرش در هم بود، از شدت ناراحتی نمیتونست روی تخت آروم بنشینه. مرتب وول میخورد، گاهی بلند میشد در تالار قدم میزد، اما چهره مرد سیاح از آرامش و شادی موج میزد. اون بارها شاهد چنین صحنه‌ای شده بود. به هر شهری سفر میکرد، با این معمای عجیب دانشمندان و بزرگان اون شهر رو تحقیر میکرد و عاقبت خودش پاسخ اون رو میداد و پاداش خوبی هم میگرفت و به شهر دیگری میرفت. با خودش فکر میکرد تا چند لحظه دیگه دانشمندان دربار میان و در مقابل اون اظهار عجز و ناتوانی میکنن. هارون هم دستور میده اونها رو به زندان بندازن و چند کیسه زر به اون میده و از اون میخواد تا پاسخ معما رو جلوی همه بگه. در همین افکار بود که صدای همهمه‌ای از راهروی قصر شنیده شد. هارون که روی تخت نشسته بود از جا بلند شد و به در تالار چشم دوخت. ناگهان بهلول رو دید که پیشاپیش وزیران و دانشمندان وارد تالار میشه. هارون اخم کرد و فریاد زد: این دیوانه در اینجا چی میخواد؟ مرد سیاح با دیدن ظاهر بهلول خندش گرفت. از این که آن مرد کهنه پوش پیشاپیش وزیران و بزرگان دربار حرکت میکرد تعجب کرد. بهلول با قدم‌های بلند به هارون نزدیک شد و گفت: دلم برایت میسوزد که این همه آدم‌های نادان را اطراف خودت جمع کردی. بهلول آمده است تا آبروی تو را بخرد. مرد سیاح نتوانست جلوی خودش را بگیرد. با صدای بلند خندید. بهلول به روی خودش نیاورد. با لحنی جدی گفت: وقتی از خندیدن سیر شدی سوالت را بپرس. مرد سیاح بیشتر خندش گرفت و دوباره با صدایی بلند قهقه سر داد. هارون نگاه تندی بهش کرد و گفت: مگه نشنیدی چی گفت؟ سوالتو بپرس. مرد سیاح بلند شد و به وسط تالار رفت. با عصا دایره‌ای فرضی روی زمین کشید و به بهلول نگاه کرد. بهلول عصا را از دست مرد سیاح گرفت و وسط دایره خطی فرضی کشید و آن را به 2 قسمت تقسیم کرد. سیاح با تعجب به بهلول نگاه کرد. عصا را از دست بهلول گرفت و دایره دیگر کشید. بهلول لبخندی زد و با دست اشاره کرد که عصا را بده. مرد سیاح عصا را به بهلول داد. بهلول این بار دایره رو به 4 قسمت تقسیم کرد. هارون و دیگران با شگفتی به حرکات مرد سیاح و بهلول که بیشتر به نمایش شبیه بود چشم دوخته بودند. چیزی سر در نمی آوردند. مرد سیاح روی زمین نشست و پشت دستش رو روی زمین گذاشت، انگشتش رو به سوی آسمان گرفت و به بهلول چشم دوخت. بهلول در کنارش نشست و دستش رو برعکس اون با کف روی زمین گذاشت و پشت دستش رو به بالا آورد. سیاح بلند شد و فریاد زد: آفرین، مرحبا، احسن به تو. بعد به طرف هارون آمد و گفت: در این شهر چنین عالمی وجود داشت؟
من از اون بی اطلاع بودم؟ شما باید قدر این دانشمند رو بدونید و بهترین پاداش ها رو به اون بدید. هارون که هنوز متوجه منظور مرد سیاح نشده بود لبخند ساختگی زد و با غرور سینه جلو داد و گفت البته او دانشمند بزرگی است و با دست به بهلول اشاره کرد تا نزدیک بیاد. بهلول با قدم‌های آهسته به هارون نزدیک شد. مرد سیاح گفت کار من در این شهر تمام شد. اگر اجازه بدهید مرخص می شوم. هارون گفت تا پاسخ معما رو نگی اجازه نمیدم بری. مرد به بهلول اشاره کرد و گفت اون به شما توضیح خواهد داد. بعد به طرف در تالار راه افتاد و از قصر بیرون رفت. هارون به بهلول لبخندی زد و به جایی که مرد سیاح پیش از این نشسته بود اشاره کرد و گفت بیا اینجا بچین. همه ما مشتاقانه منتظر پاسخ تو هستیم. بهلول نپذیرفت و به وسط تالار رفت و گفت معما خیلی ساده بود. منظور از دایره اول زمین بود. من دایره را به 2 قسمت کردم. به او پاسخ دادم که زمین به 2 نیمکره تقسیم میشه. هارون پرسید و دایره دوم چه؟ بهلول گفت دایره دوم را که رسم کرد من اون رو به 4 قسمت کردم. یعنی 1 قسمت خشکی و 3 قسمت آن آب است. این بار وزیر اعظم بلند شد و گفت منظورش از این که دستش را روی دایره گذاشت چه بود؟ بهلول گفت مرد سیاح دستش را روی دایره گذاشت و انگشتانش را به طرف بالا گرفت. منظورش علت رشد درختان و گیاهان بود. یکی از دانشمندان پرسید تو چه جواب دادی؟ بهلول گفت من دستم رو برعکس روی زمین نهادم و پشت اون رو به بالا گرفتم و به این عمل اشعه خورشید و باران رو نشان دادم و به اون فهموندم که رشد درختان و گیاهان به وسیله این هاست. ناگهان صدای تحسین همه بلند شد که احسنت بهلول، که احسنت. بهلول بی توجه به صدای تحسین حاضران به طرف در تالار راه افتاد. هارون گفت کجا می روی؟ بهلول بیا پاداشت را بگیر. بهلول ایستاد نگاهی به هارون و نگاهی به وزیران و دانشمندان کرد و گفت من به پاداش نیازی ندارم. سکه هایت را به این بیچاره ها بده که از من نیازمندترند. بعد در مقابل نگاه متعجب همه از تالار خارج شد. خیلی ممنون که تا این لحظه همراه ما بودید. امیدوارم از داستان لذت برده باشید. خوشحال میشم منو سابسکرایب کنید. این ویدیو رو لایک کنید.